بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. موضوعی را که امروز در رابطه با او صحبت میکنیم بسیار یک موضوع مهمی هست. عنوان موضوع هست خورشیدهای هستی. ما قبلا هم در رابطه با شگفتی های آفرینش موضوعات مختلفی را خدمت شما عرض کردیم که هدف از عرض این برنامه هایی است که ما مسلمان ها به شکل خاص و انسان ها به شکل عام چگونه این جهان را بشناسیم و چگونه خود را شناسایی کنیم و چگونه پروردگار جهان را بشناسیم. این اصلی هدف ما است. خداوند متعال این هستی بزرگی را که در این جهان آفریده هست، این هستی بزرگی که ما انسان ها جزء آن هستیم. ما انسان ها جزء این هستی هستیم و یک جزء بسیار کوچک و یک جزء بسیار با عظمت. خداوند متعال ما را مکلف ساخته است تا در این هستی باندیشیم. از مخلوقات و کائناتی که در این جهان وجود دارد در رابطه با شناسایی داشته باشیم که خداوند این کائنات را چگونه آفریده هست و به خاطر چی مقصد آفریده هست. افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. یعنی خداوند در این جهان هیچ چیز را عبث و بیهوده نیافریده هست. مثل که خود فرمود افحسبتم انما خلقناکم عبثا. آیا شما گمان میبرید که شما را عبث و بیهوده آفریدیم در این جهان؟ نه خیر. در هر مخلوق خداوند حکمت ها، درس ها و اندرس های هست. لذا خداوند متعال ما را امر میکند که در این جهان پهناور عمیق برویم و باندیشیم تا خالق این کائنات را بشناسیم و بعد از شناسایی خالق جهان به او ایمان بیاوریم و بعد از ایمان به طاعات و بندگی و پروردگار بپردازیم تا نتیجه رستگاری در جهان، در دنیا و آخرت را به دست بیاوریم. این از هدف نهایی آفرینش ما و جهان و این کائناتی که در جهان هست. پس بر ماست که باید در کائنات الهی باندیشیم. اسرار این جهان را باید ما کشف بکنیم، درک بکنیم که این مخلوقات به خاطر چی و چرا خداوند او را آفریده هست و چی حکمت ها و درس های در آفرینش این مخلوقات هست. خورشیدهای هستی یک عنوان عام هست. ببینید دوستا، در برنامه های گذشته ما در یک بخش از فضا صحبت کردیم که خداوند در فضایی که بین ما و آسمان قرار دارد، خود ما هم در بخش از فضا هستیم، ولی چیزی را که ما نگاه میکنیم در بالای ما آسمان هست و در بین زمین و آسمان کائناتی که از او را فضا میگویند. کائناتی که در بین زمین و آسمان قرار دارد این چی است؟ این فضا هست. لذا در قرآن کریم همیشه 3 واژه ذکر شده هست. الذي خلق 7 سماوات طباقا. الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء. خداوند ذات است که آفریده است آسمان ها و زمین را. پس یک طبقه آسمان شد که او بخش علوی جهان هست و یک طبقه پایینی جهان است که او زمین میگوید، ارض است. و در آیه دیگر میفرماید که و ما بینهما، یعنی آن چیزهایی که در بین زمین و آسمان قرار دارد که او را فضا میگویند. آن چیزهایی که بین زمین و آسمان قرار دارد او را ما فضا میگوییم. پس فضا پوشیده و
مملو از چی است؟ از مخلوقات و کائنات است که ما انسان ها تا حال درک نکردیم، تمام اون کائنات الهی را که در فضا وجود دارد، بلکه به یک بخش بسیار کوچک آن چی کردیم؟ دسترسی پیدا کردیم ما انسان ها. و یا مثلا خداوند متعال یک بخش کوچکی فضا را برای ما در قرآن معرفی کرده است. مثلا ببینید در قرآن کریم همیشه 3 چیزها ذکر می شود در رابطه با فضا. آفتاب هست، مهتاب هست و ستاره ها هست. آفتاب، مهتاب، ستاره ها. آفتاب در روز طلوع می کند، مهتاب در شب طلوع می کند و ستاره ها در شب می تابد، درخشش دارد. در شب چی است؟ درخشش دارد و می تابد. این 3 چیزهایی است که ما در رابطه با فضا او را می بینیم. مثلا وقتی که روز می شود، اولین چیزی که ما او را می بینیم آفتاب است. روز چی است؟ روز یعنی به معنای طلوع آفتاب. طلوع آفتاب به معنای این که جهان روشن شد. آفتاب یعنی همون ستاره درخشانی هست که می درخشد و جهان را چی می کند؟ روشن می سازد. هم نور دارد، هم حرارت دارد، هم انرژی دارد. به نورش جهان روشن می شود، به حرارتش انسان ها و زنده جان ها گرم می شوند و به انرژی آفتاب چی است؟ نباتات می روید. این حکمت های است در چی؟ در آفرینش آفتاب و یا خورشید. بعد از که مغرب می شود، آفتاب غروب می کند، شب آغاز می شود و در شب مهتاب طلوع می کند که آغازش هلال هست. بعد از آهسته آهسته به بدر مبدل می شود، خصوصا شب 14. شب 14 که است، این همین مهتاب است که او را در زبان عربی بدر می گویند، یعنی اما قرص است که کامل می شود و نورش تکمیل می شود. در پهلوی مهتاب که ما در شب می بینیم ستاره های کوچکی است که می درخشد در آسمان. خداوند متعال در قرآن چی می فرماید؟ می فرماید که ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح وجعلناها رجوما للشیاطین. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح وجعلناها رجوما للشیاطین. یعنی ما زیبا ساختیم آسمان دنیا را. زینا السماء الدنیا یعنی آسمان ما چی کردیم؟ روشن ساختیم. به چی؟ زیبا ساختیم به ستاره ها. به مصابیح. مصابیح جمع مصباح هست. مصباح چراغ میگوین. چراغ یعنی چی مانا؟ چراغ امو وسیله است که در قدیم الزمان ما چراغ هر کس میشناسه. قبل از اینکه برق به میان بیاید و تکنولوژی به میان بیاید و وسایل روشن شدن و یا نور دادن ترقی بکند، قبلا در قدیم زمان مردم یک نوع چراغی را از او استفاده میکردن. در داخل از مثلا روغن میانداختن یا مثلا تیل میانداختن و توسط از او فلیته می بود و را روشن میکرد تا همو ساحه محدود روشن باشد. این مصباح میگه در زبان عربی. خداوند متعال هم از ستاره ها تعبیر به چی کرده است؟ به مصابیح کرده است. مصابیح یعنی جمع مصباح. مصباح یعنی چراغ. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. ما آسمان دنیا را روشن ساختیم توسط چی؟ توسط همین چراغ ها. توسط چراغ ها. هدف ما است که خداوند متعال همین 3 چیز در قرآن کریم بیشتر ذکر کرده است. آفتاب است، مهتاب است، ستاره هاست. آفتاب در روز طلوع می کند، مهتاب و ستاره ها در شب طلوع می کند. مثلا ببینید یک نمونهش در سوره الشمس. خداوند متعال می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. شمس آمد، بعد از او قمر خداوند ذکر کرد. والشمس وضحاها یعنی خداوند سوگند یاد کرد به چی؟ به آفتاب و روشنی از او. والقمر اذا تلاها وقتی که مهتاب بعد از آفتاب طلوع می کند. یعنی آفتاب طلوع کرد، آفتاب غروب کرد در وقت مغرب،
بعد از او طلاهای چیز مهتاب طلوع می کند، چرا که هرگاه جهان تاریک شود مهتاب روشن می شود. مهتاب بروز می کند، یعنی در آسمان پیدا می شود، در آسمان پیدا می شود. این چی است؟ یعنی همین دو چیز هست که زیادتر در قرآن کریم ذکر شده است. وقتی که ذکر آفتاب می شود، در پهلویش هم خداوند متعال مهتاب ذکر می کند. مثل که وقتی که شب یاد می شود روز یاد می شود، یا روز یا شب، چرا که در عین صورت خداوند متعال چی فرمود که والشمس وضحاها والقمر اذا طلاها والنهار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها. والنهار اذا جلاها، ببینین شمس بعد از او هیچی از نهار مطابقت می خورد. والقمر اذا طلاها واللیل اذا یغشاها، یعنی شب تعلقش به چیز به قمر هست یا قمر تعلقش به شمس است، نهار تعلقش به آفتاب هست یا آفتاب تعلقش به نهار یا روز هست. این چیز یعنی همو در قرآن کریم زیادتر همین آیات ها ذکر می شود. در رابطه با ستاره ها عین چیز خیلی آیات ها در قرآن کریم ذکر شده است. مثلا در سوره طارق ببینین، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق النجم الثاقب. طارق النجم الثاقب یعنی مرادش ستاره ها هست، انواع ستاره هاست که خداوند متعال او را در این جهان و در فضا آفریده هست. یعنی ستاره ها هم مختلف هستند. این تقریبا والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم و ما غوا نجم شد. و یک چیز دیگر سوره کوكب میگوین. کوكب هم در قرآن کریم ذکر شده است که او را در زبان فارسی ما او را سیاره ها میگویم. یکی ستاره هست، یکی سیاره هست. ستاره ها او را میگوید که از خود نور دارد، یعنی میدرخشد، و سیاره هایی است که نور ندارد، نورش از دیگر چیز میگیرن. مثلا ببینید در قرآن کریم آیات های زیاد است که کلمه نجم ذکر کرد. نجم نجوم، این چیست؟ نجم و نجوم چیست؟ ایره به معنای ستاره هاست. و کوكب یا کواکب که است او را چی میگوید؟ سیاره میگوید. در سوره یوسف است که خداوند متعال میفرماید از یوسف علیه السلام وقتی که خواب دید، برای پدرش یعقوب علیه السلام بیان میکند که یا ابتی انی رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. یعنی ای پدر جانم من دیدم 11 سیاره را، کوكبا و الشمس والقمر و آفتاب مهتاب که برای من سجده میکنن. باز اون تفسیر جداست که هدف از سجده چی بود و هدف از همین کواکب و شمس و قمر چی بود. هدف ما چیست؟ هدف ما است دوستا که خداوند متعال در قرآن کریم همین واژه ها را ذکر کرده است. واژه شمس که او را خورشید یا آفتاب میگوییم، واژه قمر که او را ما مهتاب میگیم، واژه نجم یا نجوم که او را ما ستاره ها میگوییم، و واژه کوكب یا کواکب که او را ما سیاره ها میگوییم. این کائنات الهی در فضا موجود است. فضا کجاست؟ بین زمین و آسمان هست. ولو که زمین هم در فضا قرار دارد، ولی در عالم اسباب یا در عالم حسی که ما میبینیم، در بالای ما شما چه قرار دارد؟ همین کائنات قرار دارد. آسمان است و در زیر آسمان همین کائنات است. چیزهای دیگری که در فضا هست و امروز علم را ثابت کرده است یا علما را ثابت کرده است، کهکشان ها هست. کهکشان ها هست که در هر کهکشان میلیاردها یا میلیون ها ستاره ها قرار دارد و خود کهکشان ها هم تعدادش به میلیون ها میرسد. یعنی کهکشان ها بزرگتر از چی است؟ از ستاره ها و سیاره هاست که در او چی می شود؟ در او جابجا می شود، که یک نظام منظومه های شمسی هم میگویند که خداوند متعال یعنی یک مجموعه از چیره از همین ستاره ها یا سیارات جمع نموده است و از او یک منظومه درست شده است. پس دوستان عزیز، یعنی خداوند متعال در فضا خیلی مخلوقات و کائنات را آفریده است. علم امروز آهسته آهسته چی میکند؟
یعنی به طرف ترقی و پیشرفت روان هست. لذا انسان امروز توانسته است که در فضا هم خود را برساند و یک بخش یا جزء آن فضایی که خداوند متعال در او این کائنات بزرگ آفریده است، انسان ها به او چی بکند؟ دسترسی پیدا بکند، معلومات را به دست بیارن. این چی است؟ این فضا هست دوستان. این فضا هست که در همین هستی خداوند متعال خیلی خیلی مخلوقات خرد و بزرگی را آفریده است تا ما انسان ها را متوجه بسازد که ای انسان ها، خالق این هستی و خالق این کائنات خرد و بزرگ خداوند هست. پس ای انسان، تو در این جهان بیهوده نیافریده شدی، بلکه به خاطر هدف بزرگ آفریده شدی که او شناخت خدا و ایمان آوردن به همون خدا و طاعت و عبادت و بندگی همون خداست تا نتیجه رستگاری دنیا و آخرت را انسان به دست بیاورد. این خلاص از چی است؟ خلاص از زندگی ما و شما انسان ها و خلاص از وجود این جهان هست که خداوند او را به خاطر ابتلا آفریده هست و یک دوره موقت خود را می پیماید. بعد از او خداوند متعال این جهان را چی می کند؟ به نقطه پایانی می رساند و یک مرحله دیگری آغاز می شود که او مرحله پیامدهای اعمال انسان ها هست که انسان ها در همون روز پرونده های اعمال خود را به دست می گیرند. اگر کسی به دست راست گرفت رستگار شد، اگر کسی به دست چپ گرفت تباه و ناکام شد. این چیز یعنی خلاصه همین جهان هست که خداوند متعال در این جهان بزرگ این کائنات آفریده است تا ما انسان ها متوجه بسازد. ببینید مرحله انسان ها بسیار مراحل مختلفی است. یک انسان را مسلمان میگوید، یکی را کافر میگوید و یکی منکر از خداوند هستند. یعنی انواع مختلف انسان ها هست، ولی خداوند متعال در مجموع انسان ها را متوجه می سازد که ای انسان، تو باید خالق جهان را بشناسی و به خالق جهان ایمان بیاوری و به طاعت و بندگی همو ذات بپردازی. این هدف از وجود آفرینش ما و شما انسان ها و از آفرینش هستی که ما در او زندگی می کنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.